میدونی دستکاری روانی یعنی چی؟ یعنی وقتی که تو رو برای طرز واکنشت نسبت به رفتار سمی خودشون مقصر میدونن، اما هیچ وقت در مورد بی احترامی خودشون که باعث این واکنش در تو شده چیزی نمیگن. دلمو میشتونی همه جاش ترکیه، حرفاتم دروغ کلکیه. میدونم الانم لپاتو بخورم چون گریه میکنی نمکیه. طرف راه ندیده ها، سرزمینی به اسم کشف، توان پذیرش یه صدا، حتی مخالف عقیده ها. از طرف شکاف دایه ها، اوج حضورم توی عمق عبورت، تو لمس پدیده هاست. از طرف کف یه برابر تا میون خنده ها نمیری، از طرف لبی پار خطگون دو گوشاتو از رو صدا نگیری. از سمت جرأت هم رقامت، بیدار شبونه امانت، از سمت چیزی به اسم حقیقت، آخرین دیوار بی زمانت. من اون فصل سردم وقت تحدیث لباساته، قیچی باغبونم زمانی که وقت حرس تبرگاته. دلمو میشتونی همه جاش ترکیه، حرفاتم دروغ کلکیه. میدونم الانم لپاتو بخورم چون گریه میکنی نمکیه. دلمو میشتونی همه جاش ترکیه، حرفاتم دروغ کلکیه. میدونم الانم لپاتو بخورم چون گریه میکنی نمکیه. رفتی میون دفتر، خط کشی نفسگیر بود، نظم و زیر و رو کردی، روندن تو حاشیه کوچیک شد خونت. اما جهانت نه، یه زندگی دوباره است، اون شعری که ازت باقیه کردی به قد دستات. پنجه هاتو تو خاک جوون از مشتت ریخت، وقتی دستاتو وا کردم تو خاک حاصل خیز نبودنت که جای رشد بود. جشن آبیاری بودنت و خاطره هات به پا کردن، کشیدی دست از زنجیر، این اعتیاد له کردی. انزواهای پاکیت بلند من رو صدا کردن، هرچی از حقیقت دیدی صمیمی‌تر شدی با من، تا صفحه بودنت رو با دستام تا کردم. دلمو میشتونی همه جاش ترکیه، حرفاتم دروغ کلکیه. میدونم الانم لپاتو بخورم چون گریه میکنی نمکیه. جواب دادناتم چخکیه، آخه مگه گوشا سمکیه. نمیشنوی منو میخوای بری بمونی با همون پسر وزیره. نگو چرا مخم